everyone, it's Yasaman again, and I'm here today with you with some special situation. I had a dental situation today, and the part of my lips are numb still. But as I reserved this restaurant to visit today, I decided not to cancel it and go to there. So I'm here with this situation. Let me smile for you so you can see how bad I am in. And because I talked with the restaurant owner, I decided not to cancel it, and let's go and try some new food. I can't talk because of this, but now we are going to the restaurant with my best two friends who are joining me on this experience, and it's me. Yes. امروز ما این افتخار رو دادیم به یاسی که باهاش بیایم واسه ضبط ویدیوی رستوران جنوبیش، چون یاسی امروز فلجه و صورتش کجه. احتمالاً کارت خیلی لبخند بزن ببینن یه سمتش میفته. واقعا خیلی دارم تلاش کنم لبخندم عادی باشه ها. آره بله نکن تلاش خوبه. حرف بزن لطفا. من مبینه امروز باهاش اومدیم. خوشبختانه ترافیک زیاد نیست، 20 دقیقه تا اونجا تو راهیم و we arrived at the location of the restaurant, and it's so beautiful, what a beautiful alley, and we are about to see the restaurant. Say hi guys. توی یه کوچه خیلی خلوته. این ولاگ احتمالاً ترکیب فارسی و انگلیسی باشه، چون میخوام دوستامو مجبور کنم که انگلیسی حرف بزنن و راحت باشیم. این کوچه‌اش از این کوچه باقیای قدیمی تهرانه و خیلی خوشگله. بی‌حسی لبم هم داره کمتر میشه. که نظر سراتش هست. سرسات رو آره. تو من نشون بدم. داشتم فکر می‌کردم که چجوری تو صورت دوزی حیاط رو نشون میده. یه حیاط خیلی زیبا داره، دو تا اتاق خیلی زیبا. و نه تو قراره بشینیم، ولی فکر کنم یه حیاط خیلی خوشگل. اون رو دراز بکنم. بچه فرست ایمپرشنتون چیه نسبت به اینجا؟ It's really warm and cozy. It's such a beautiful place. اعتماد به نفس ماده سادم انگلیسی هست بزن. خیلی قشنگه، خیلی فضا شبیه خونه ما. بزرگاست با اتاقای بزرگ. This is water. باز دلیل نمیشه ما خوشحال نباشیم. This is water. خیلی قشنگم. چشمش این پشتیه رو گرفته. Such a cute and a smart pillow. یک تکیه‌گاه. پشتی مثلثی حالا مبینه نشون بده چجوری ازش استفاده می‌کنه. طرز استفاده. دستت هم بنداز مثل خانه روش اینجوری. سر نمیخوره؟ نه تکیه داره. خیلی کیوت. یه دکور خیلی نازی اینجا دارن. مجله گذاشتن. حلوی. الان میبینن زشته. مرسی از آقای پرویز بابت پذیرایی فوق‌العاده‌اش و اینکه این فضا رو واسه ما راحت کردن که پاهامون رو دراز کنیم و برق بازی کنیم. برامون برق گذاشتن بازی کنیم و باشون صحبت کردیم که من یک سر چون خیلی روز شلوغ رستورانه و یه سر کوچولو دارم توی آشپزخونه و سرو غذای خودمون فیلم بگیرم. حالا گفتش که بهم خبر میدن. حالا ببینیم چه جوری میشه دیگه. بعد همیشه برای من خیلی سخته که اجازه بگیرم از صاحب رستوران که بخوام برم توی آشپزخونه‌اش فیلم بگیرم. یکی از دلایلی که این رستوران انتخاب کردم چون یه حالت خونگی و مثلا محلی طوری داره. گفتم احتمالاً خیلی راحته که برام تو رستورانش که خیلی سرشون شلوغه و یکی هم سختشون بود، ولی حالا من دارم به هر نحوی هست یک کوچولو یک پوکپا میرم. به چقدر خوشمزه به نظر میاد. این الان قریه ماهیه؟ قریه میگو. قریه میگوه.
غذای اصیل جنوبی. This is traditional Persian food and it contains shrimp in it and it looks stunning and delicious and oh این ماهی تنیتون بود درسته؟ بله این ماهی سرخ شده است. This is fried fish and it looks really amazing. I regret that I didn't order this one. اینم قلیه ماهی خود. Oh, اینم قلیه ماهیه. And this is, we call it in Persian, قلیه ماهی. And it's a traditional food which serves in the south of Iran, especially in the city Bushehr. این چیه؟ اینم قلیه ماهیه. برای جدا گذاشتم گرم کنم. دست شما درد نکنه. This is our traditional Persian rice. And this is really this is our side dishes. شما خیلی لطف کردید واقعا مهمون نوازیتونه. دستتون در نکنه. نه من شمالی نیستم دوستم شمالی. من تهرانیم. آره تهرانیم. دست شما در نکنه. وای چقدر خوشمزه به نظر میاد. مرسی ممنون خیلی لطف کردی. We ordered قلیه ماهی and قلیه میگو which are traditional Persian dishes especially in the south of Iran and Bushehr city. They looked really delicious and they did allow me to see their kitchen and they told we don't allow no one to see our kitchen but it was so nice of them and this is a quite big quantity and it's really enough for 3 people. So let's eat it. دست شما در نکنه. مرسی. نظر در مورد غذا چیه؟ میگو. What is it like? Very delicious. خیلی خوشمزه است. میگو تازه است با سبزی. به تو روغنم تفتش دادم. So delicious. So delicious. قلیه ماهی هم خوردیم؟ فرصت نکردم اون برو. قلیه میگو شکان یکی از بهترین انتخاب‌های زندگی میشه برداشت. پس من دارم همینجوری میسوزم. Was really, I mean, spicy, but in a good way. We tried some قلیه ماهی and قلیه میگو. It was kind of look like each other, but the taste was really different. And yeah, this side are really cute. We have some onions. Ay, baba. Okay. We have some onions, lemons, tahdiks, and felfel dolmei. I don't know. And this one. The food was really delicious, but really, I used a lot of really. But they even give us some spicy sauce, and we can't use it. More spicy, and no, sorry, we can't do it. But it was good. من فقط انگلیش میتونم. من پی ای ام تازه پس کردم. سر کلاس پی ای بی ام. مرسی از آموزشگاه زبانم. Guys, it was one of the best meals recently I had. I
had recently, and it was one of the most delicious ones. It was a really nice experience for me, besides my friends, to try some new food, and we really enjoyed it. It was really spicy, and now I'm like a dragon, and I can breathe fire now. It was really hot and it was really spicy, but it doesn't decrease the deliciousness of this food. خونه رو که می‌بینید کلاً یک هال خیلی بزرگ داره و شبیه خونه‌های جنوبیه، مثل خونه‌های الان و خونه‌های تهرانی اتاق نیست و شبیه خونه‌های جنوبیه که یه فضای بزرگیه و آدم‌ها همشون همدیگر می‌بینن. یه کوچولو جدا میشه، الان بهتون نشون میدم. پله می‌خوره میره بالا و جای بامزه‌ای کلا و فرش‌ها هم همشون فرش‌های ایرانیه. We took off our shoes and came here. It's like you can see how traditional this restaurant is.